سلام. یکی از مهمترین مسائلی که در کوانتوم وجود داره که در ویدیوهای قبلم به اون اشاره کردم بحث تابع موج. تو این ویدیو میخوایم به شرح کامل تابع موج و همچنین کاربرد اون بپردازیم. با من همراه باشید. بیایم ببینیم اصلا تابع موج چیه. فقط قبلش اینو بدونید که این عکس کانال نماد ریاضی تابع موجه و معمولا وقتی حرف از تابع موج باشه اونو با این شکل نمایش میدن. این عکس هم بخشی از معادله شرودینگره که مهمترین معادله فیزیک کوانتومه و مهمترین بخشش هم همین تابع موج. تابع موج یا به انگلیسی ویو فانکشن یه نموداریه برای مشخص کردن وضعیت مواد چه در فیزیک کلاسیک و چه در فیزیک جدید و فیزیک کوانتوم. در فیزیک کوانتوم از تابع موج برای مشخص کردن مقدار انرژی و یا احتمال وجود ذرات در مکانهای مختلف استفاده میکنه. به دلیل اصلی به اسم اصل عدم قطعیت ما نمیتونیم مکان دقیق ذرات کوانتومی مثل فوتون، الکترون، نوترینو و ذرات دیگر رو حساب بکنیم و فقط میتونیم یه فضایی رو به اون نسبت بدیم. بر همین استدلال هم میشه به طور کامل مدل اتمی بور رو رد کرد. این مدل فقط برای اینه که به ما نشون بده توی هر لایه چند تا الکترون وجود داره. هرچند توی این موضوع هم این مدل کم میاره چون هر لایه یه سری زیرلایه داره و برای مثال لایه K یه زیرلایه داره به اسم S1. در مورد زیرلایه ها و دلیل وجودشون هم بعداً صحبت میکنم. به این لایه هایی که الکترون ها در این مدل اتمی توشون قرار گرفتن اوربیتال اتمی میگه. نظریه اوربیتال اتمی هم توسط ورنر هایزنبرگ ارائه شد. یه نکته جالبی که وجود داره در مورد این نظریه اوربیتال اتمی اینه که اتم ها الکترون هاشون وقتی در پایین ترین حد انرژی خودشون هستن اوربیتال اون اتم هسته اون اتم رو هم شامل میشه. یعنی ممکنه که اون الکترون در هسته هم ظاهر بشه و با پروتون های هسته واکنش بده. این اتفاق با شکل مکرر در اتم‌های سنگین میفته که همون فروپاشی رادیواکتیو خودمونه. مثلا این تابع موج به چه کاری میاد و اصلا چرا این شکلیه؟ بعد از اینکه با استفاده از فرمول‌های مخصوص به خودش این تابع موج رو حساب میکنن، نتایج محاسبات رو به توان 2 میرسونن، بعد به همچین نمودارهایی میرسن. حالا دلیل به توان 2 رسوندن معادلات هم اینه. اولیش اینه که از احتمال‌های منفی جلوگیری کنن، چون احتمال‌های منفی وقوع پدیده صفره و اصلا نباید وجود داشته باشه و هر عدد منفی هم به توان 2 برسه میشه یه عدد مثبت. دلیل بعدی نشون دادن چگالی احتمال در این تابع موج. تابع موج و چگالی احتمال خیلی به هم شبیهن. در واقع چگالی احتمال به توان 2 همین تابع موجه. در واقع این نموداره حاصل به توان 2 رسوندن معادلات مربوط به تابع موجه. دلیل بعدی به توان 2 رسوندن معادلات تبدیل راحت‌تر نتایج این فرمول‌ها به فیزیک کلاسیکه. وقتی که ذرات از یه حدی که مشخص نیست بزرگتر میشن تبعیت اونا از قوانین فیزیک کلاسیک و قوانین نیوتن بیشتر میشه و ما مجبوریم در بعضی مواقع از اون قوانین هم کمک بگیریم. تبدیل این فرمول‌های فیزیک جدید به فیزیک مدرن وقتی که به توان 2 میرسن راحت تره. و دلیل آخر اصل همپوشانیه. اصل همپوشانی یکی از اصول بنیادین مکانیک کوانتومیه. این اصل به رفتارها و ویژگی‌های سیستم‌های کوانتومی مربوط میشه. این اصل بیان میکنه که اگه 2 یا چند حالت کوانتومی وجود داشته باشه حالت کلی میتونه ترکیبی از این حالت‌ها باشه. در واقع همون میانگینگیری خودمونه. به عبارت دیگه اگه 2 تا تابع مختلف وجود داشته باشن حالت کلی به این شکل بیان میشه. PCI برابر با C1 با ضرب در PCI1 به علاوه C2 در PCI2. C1 و C2 یه سری ضرایب خیلی پیچیدن که توضیحشون از حوصله این ویدیو خارجه. ویژگی این اصل هم جالبه. برای مثال خاصیت تجزیه پذیری که به ما امکانو میده در سیستم هایی که رفتارهای خیلی پیچیده‌ای وجود دارن اونها رو به اجزای ساده‌تری تقسیم کنیم و راحت‌تر به جواب اونا برسیم. ویژگی بعدی توصیف پدیده تداخله. به ترکیب شدن 2 یا چند موج تداخل میگن. این تداخل میتونه باعث بشه که اون موج‌ها قوی بشن یا ضعیف بشن. این رو به وضوح میتونیم در آزمایش دوشکاف یانگ مشاهده کنیم. و ویژگی دیگه‌ش هم به احتمال مربوط میشه.
در سیستم های کوانتومی احتمال وقوع یه حالت خاص به توان 2 تابع موج مربوط میشه. یعنی در واقع اگه ما بخوایم یه حالت خاص رو پیدا بکنیم باید از به توان 2 تابع موج استفاده کنیم. اگر هم تابع موج ترکیبی از حالتهای مختلف باشه، احتمال وقوع هر حالت به نسبت ضرایب C1 و C2 بستگی داره. تابع موج شکل‌های مختلفی داره. حالا این شکل‌ها به چه معنیه؟ به این معنیه که این الکترون‌ها روی این موج‌ها حرکت می‌کنن و احتمال وجودش روی موج‌هاست. به هیچ وجه اینجوری نیست. در واقع این موج‌ها نشون دهنده احتمال وقوع الکترون در زیر خودشونن. حالا توی فضای سه‌بعدی به یه شکل دیگه نمایش داده میشه. هر جا که این قله بالاتر باشه، احتمال وقوع اون حالت یا پیدا شدن الکترون در اون مکان بیشتره و هر جا که اون قله پایین‌تر باشه، احتمال وقوع یا پیدا شدن الکترون توی اونجا کمتره. و حالا یه بحثی هم که باقی میمونه، بحث فروزش تابع موج. مواد یه حالت دوگانگی موج و ذره دارند و قبل از اندازه‌گیری وضعیتشون مشخص نیست و به شکل موجن. بعد از مشاهده اندازه‌گیری دامنه این موج کوچیک‌تر میشه و رفتار اونها به ماده شبیه‌تر میشه. البته دقت کنید که اون ذرات باز رفتار موجی خودشون رو دارن، ولی چون این موج دیگه خیلی کوچیک شده و در واقع فروپاشی کرده، بیشتر شبیه ذره رفتار میکنن تا موج. خب حالا این مشاهده یعنی چی؟ یا اصلا این موج وجود خارجی داره یا صرفاً یه تابعیه برای نمایش نتایج ریاضیات؟ یا اصلا اون ذرات قبل از مشاهده وضعیت خاصی دارن که ما از اون خبر نداریم، یا اصلا وضعیت خاصی ندارن و بعد از مشاهده است که این وضعیت خاص به وجود میاد؟ برای جواب به این سوالات دانشمندا اتفاق نظر ندارن و یه جواب 100% ندادن. موضوع اولی که از مشکلات فیزیک کوانتومه. در واقع ما نمیدونیم مشاهده یعنی چی. آیا این مشاهده باید توسط یه موجود هوشمند انجام بشه یا توسط یه موجودی که فقط چشم داره یا توسط یه دستگاه؟ رو ما نمیدونیم دقیقاً یعنی چی و کدومی که از اینها تاثیر داره توی فروزش تابع موج. در مورد موضوع بعدی، تفاسیر مختلف کوانتوم، یعنی توصیف‌های مختلف دانشمندا از پدیده‌ها اتفاق نظر ندارن. بعضی از تفاسیر میگن که این تابع موج واقعیه و بعضی دیگه‌شون هم میگن که اصلا واقعی نیست و وجود نداره. و در مورد اون موضوع آخر هم ما دقیقاً نمیدونیم که چه اتفاقی میفته. آیا اون ذره قبل از مشاهده وضعیت خاص داشته و ما از اون خبر نداشتیم، یا بعد از مشاهده یه وضعیت خاص رو به خودش گرفته رو ما دقیقاً نمیدونیم. که فعلا نتیجه آزمایشات اینو نشون میده که اون ذره قبل از مشاهده وضعیت خاصی نداره و بعد از مشاهده است که یه وضعیت خاص به خودش میگیره. خب تا اینجا برای این ویدیو کافیه. اگه سوال یا ابهامی دارین از مسائل کوانتوم تو قسمت نظرات بپرسید و به من بگید که از چه سری ویدیوهای بیشتر خوشتون میاد، از سری ویدیوهای کوانتوم یا از سری ویدیوهای معرفی عناصر، از سری ویدیوهای فضایی یا بررسی اخبار علمی. منتظر نظراتتون هستم. تا ویدیوی بعد، به امید دیدار.